محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. مکتوب 38 نیز به شیخ محمد چدری صدور یافت. مکتوب 37 به شیخ چدری صدور یافت در تحرید بر اتباع سنت سنیه علی صاحبها الصلوات والسلام والتحیه و در ترغیب به حصول نسبت نقشبندیه قدس الله تعالی اسرارهم مراسله شریفه و مکاتبه لطیفه که از روی کرم اصدار فرمودند با مطالعه آن مسرور و مبتهج گردید. از استقامت و ثبات خود بر این طریقه علیه نقشبندیه نوشته بودند. الحمدلله سبحانه علی ذلک. مکتوب مختصر مکتوب است. دو نکته بسیار مهم بیان میکنه. یک نکته اتباع سنت که مبنای طریقه عالیه نقشبندیه فقط بر اتباع سنت است، هیچ گپی دیگری نیست، فقط طلب توفیق بر اتباع سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. دوم نسبت نقشبندیه. دوستانی که در صحبت می آیند ولی متاسفانه حضور خدا نگاه کرده نمیتونن، ذکر نمیکنن. این مکتوب خیلی برای زوا مهم است که باید بفهمید. نسبت نقشبندیه را باید بفهمید. نسبت نقشبندیه چی یک نسبت است؟ همین دو موضوع مهم بیان میکنه و این موضوع را اهمیت اتباع سنت حضرت امام ربانی رضی الله تعالی عنه تجربه خود بر ما نشان میده. تجربه خود به این معنا که حضرت امام ربانی شخصیتی است که تمام مقامات سلوک طی کرده است. بعضی مکاتب آن حضرت در مکتوبات شریف وجود داره که خواندن از حوصله مرواری مردم بالا است. تعجب میکنه. تمام مقامات عرفانی را طی کرده است. بعد از تمام طی مقامات شما ببینید دوستان شما که در این صحبت یک چاشنی از مقامات عرفان براتان دست میزنن، یک لقمگک، یک چشکش چقدر مزه داره. کسایی که نچشیده است از کسایی که گریان میکنه و چشیده است از او پرسان کنه چقدر مزه داره، چقدر مزه داره گریان کنن. حضرت امام غزالی هم میفرماید که اگر ما خواسته باشیم که لذایذ بهشت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که الله جل و علا شانه فرمود که اعددت لعبادی المتقین ما لا عین ولا رأت ولا اذن سمعت ولا خطر ببال امرئ. ما بر بنده های متقی خود در جنت چیزهای آماده ساختیم که او را چشم ندیده است. یک در قرآن عظیم الشان و در احادیث بعضی از لذایذ بهشت ذکر میشه. این یک به خاطر تشویق ماست. اونمون لذت بهشتی که در احادیث میگه که اگر یک چادر حور بهشتی در دنیا آورده شود تمام مردم از خوشبویش دیوانه میشه.
اونمو لذت بهشتی را حضرت امام غزالی سے میفرماید که اگر ما در دنیا مثالش خواسته باشیم نشان بدیم، میتونیم که صحبت اهل الله را مثال نشان بدیم. لذتی که در صحبت اولیای خدا برای سالک دست میده، این را میتونیم که بگوییم که لذت های بخیر از این قبیل لذت است. خب این که برای یک سالک مبتدی این مزه، این لذت برش پیدا میشه، چقدر مزه میده. حالا یک ولی تام المعرفت مثل حضرت شیخ امام ربانی رحمت الله علیه که تمام مقامات ولایت طی کرده باشه، تمام مقامات عرفانی را طی کرده باشه، او چقدر مزه دیده است. تجربه خودم میگه که من همه مقامات طی کردم ولی بجز احیای سنتی از سنت ها دیگه شوقی به من مانده است که یک کمی دیگه پیش برم. که نتیجه ای میبره که تمسک به یک سنت، توفیق یافتن به پیروی از یک سنت یا توفیق یافتن به احیای یک سنت بلندترین مقام است در نسبت نقشبندی. گپ عادی نیست، مفت نیست. اینی مثال نشان میده. میفرماید که مکتوب شریف رسید. میفرماید که مراسله شریف و مکاتبه لطیفه که از روی کرم اصدار فرموده بودند. یکی از دوستهای ما که ما در مکتوبات شریفه در صحبت او بزرگوار اندک آموختیم، در مکتوبات شریف به اشاره حضرت مبارک صاحب علیه الرحمه شخصیت ممتازی بودند، میفهمیدن مکتوبات شریف. ایشان میفرمودن که مکتوبات شریف از نگاه جمله بندی و حسن بلاغت کلامی است که در او حشو و تطویل وجود نداره. همین عبارت از او بود، من به شما ترجمه میکنم به خاطر اینکه عبارت تغییر نکرده باشه. حشو و تطویل دوستایی که بلاغت خواندین را میفهمن. حشو به معنای گپ ضیافگی، صرف به خاطر دولی یک گپ بگو، یک ضرورت به نباشه و گپ تجزیه دولی شوه، این چی میگه؟ حشو میگه. تطویل گپ از اندازه ضرورت دراز کردن. میگه در مکتوبات شریفی گپ نیست کدام کلمه کدام جمله به خاطر دول گفته نشده است، به خاطر دراز کردن گپ گفته نشده، حتی المقدور کوشش شده است که اختصار شود. بنابراین برای شما اشاره میکنم دوستا که ادب از پیرا یاد بگیرید. حضرت امام ربانی صاحب خرد آدم نیست. برای کسی که او برای امام صاحب ضرورت داره، حتمی مقامش حضرت امام پایین است، از این پرسان میکنه. حضرت امام صاحب به حیث مرشد خود قبول کرده است، به حیث استاد خود قبول کرده است. چه ادب در مقابل اونمو تو یک شخص مراعات میکنه؟ در مقابل یک سالک، در مقابل یک سالک ادب مراعات کنه. نقطه ظریف این میجاست که یکی در مقابل دیگه ادب مراعات کنه و کسی به اعتنا نباشی. سعی کو چی میگو؟ خطاب به اونمو کسی که از این استفسار کرده است، یک مسئله را پرسان کرده است. میگو مراسله شریفه، اما خطی که بسیار شریف بود، بسیار شرافت داشت، از خاطر کسته بود. احترام اسای کو، ادب اسای کو. و مکاتبه لطیفه، مکتوبی که بسیار لطیف از روی لطف و شفقت بر من روان کرد، از روی کرم اصدار فرمودن، بر من احترام کردی، بر من لطف کردی که بر من مکتوب روان کردی. با مطالعه آن مسرور و مبتهج گردید. وقتی که مکتوب از را خواندم، هم خوشحال و تر تازه شد. از خوشحال و تر تازه شد. اینی از سلوک، اینی از ادب اولیاء، اینی از اخلاق محمدی که از مکتوب و خط سالک خود، اندیوال خود خوشحال میشه. این که خودش رو ببینه خوشحال شده، با دیدن یکی دیگه خوشحال شوی.
تا رضوع ازی باشه که یک سوال که ببینه. همین سیرت صحابه است، همین سیرت پیغمبر اسلام است. اصحاب خدا که پیغمبر اسلام خوشحال میشد. خب از استقامت و ثبات خود بر این طریقه علیه نقشبندیه نوشته بودند. شما میگو که بعد استقامت خود اعلان کرده در مکتوب شده که ما استقامت پیدا کردیم در این طریقه. الحمدلله سبحانه و ذلک. سبحان الله، حمد خداست که به انسان توفیق نصیب شود که به طریقه نقشبندیه استقامت پیدا کنه. حضرت حق سبحانه و تعالی به برکت اکابر این طریقه علیه ترقیات به نهایت کرامت فرماید. دعا میکنم خداوند به برکت بزرگای این طریقه، اکابر جمع کبرا از یعنی بزرگ، اکبر، به برکت بزرگای این سلسله بر ما ترقیات به نهایت نصیب کنه. طریق ایشان کبریت احمر است. روش مشایخ نقشبندیه کبریت سرخ است. البته این مسئله در حکمت قدیم میگفتن که یک چیز کبریت میگویند اونو در هر فلزی که بزنی طلا میشه. این واقعیت نبود، یک افسانه بود. این طور چیزی نیست که مثل طلا جور کنه، اشتباهی گپ. ولی همونطور در پین فلسفه بود. ولی در واقعیتش این تشبیهش درست است که صحبت مشایخ بزرگوار مثل اونمو کبریت است که مثل طلا جور میکنه. صحبت اولیای خدا هم آدم طلا جور میکنه، خاک طلا جور میکنه. و مبنی بر متابعت سنت علی مصدرها الصلاة و التحیة و السلام. این طریقه بزرگا مبتنی بر چی است؟ متابعت سنت است. فقط متابعت سنت، توفیق سنت پیدا کنیم که بتونیم سنت عملی بکنیم. بسیار مردم آسان نیست متابعت سنت، سخت است در این عصر زمان. این فقیر اشاره به خود میکنه، این فقیر از نقد وقت خود می نویسد. نقد چیزی که به دست میایی، از نقد وقت خود می نوشته میکنه که مدتها از علوم و معارف، علوم و معارف در جمعه گذشته در ضمن مکتوب کمی برش اشاره کردیم، و از احوال و مقامات، از احوال و حالتها و از مقامات در رنگ ابر نیسان ریختند. به برکت مشایخ بزرگوار در سر ما باران بهار واره احوال و مواجید، علوم و معارف و احوال و مقامات سر ما ریختند. یک لحظه که فیض سر آدم میاد چه حال میشه؟ میگو مدت زمانی است که باران بهار واره سر ما چی میگه؟ علوم و معارف و احوال و مقامات. احوال و مقامات خدمت شما عرض بکنم. احوال بار بار گفتیم، احوال جمع حال است. حال کسبی نیست، اعطایی است. حال قابل تغییر است، گاهی با یک حال است، گاهی با یک حال است. وجد، جذب، قبض، بسط، حزن، فرح یا احوالات است. گاهی خوشحال می باشی، گاهی خنده میکنی، گاهی گریه میکنی. گاهی چنان بست میایه که قد فیض میایه، گاهی چنان فیض قطع میشه که سر نماز هم نمیتونی که حضورت بگیری. این قبض گرفتگی، این احوال است. این هر کدامش ادب داره. این عطایی نیست، کسبی نیست. تو نمیتونی به زور این حالت سر بیاری. اگر این آدم بتونه خب 24 ساعت میتونه که خودت در حالت بس نگاه کنه، نه؟ حتی صحابه کرام رضوان الله تعالی احوالشون فرق میکنه. ولی مقامات کسبی است و ثابت. یعنی چی معنا؟ خداوند تو میتونی که توسط ریاضت، توسط صحبت، توسط مراقبات مقامات کسب کنی. چی کنی؟ کسب کنی. این متوجه باشی و اصطلاحات تصوف بفهمی. این کسب کنی. یک فایده از این که مصطلحات تصوف ما تاکید میکنم بفهم و این است که اگر آدم نفهمه فرق بین احوال و مقام و این چیزا که نتونه آدابش رو مراد کنه، نتونه مغرور میشه، یا مغرور میشه یا مایوس میشه.
اگه همین مسئله رو نفهم، آداب قبض و بست نفهم، با کمکی سر قبض اومد مایوس میشه. اگه کمکی سرش بست اومد مغرور میشه که اوه ما که نباشم ولی که ولی بخواد بود. توی شدی؟ این فایده داره. مقامات تصوف صوفیه اکرام چون اکثر حالتهای تصوفی ذوقی است. ذوقی چه مانا که هر کس به ذوق و مشرب خود مسائل بیان کرده است. بعضی عرفا مقامات عرفانی را تا 100 مقام 100 مقام که 100 میدان حاج عبدالله انصاری منازل السائرین با این یکی از علمای دیگه شرح کردن 100 مقام گرفته است. بعضی 32 مقام گرفته است، بعضی 22 مقام گرفته است. خب هر صورت اول مقام توبه است، آخر مقام رضا است. تو شدی؟ اول مقام توبه است، یعنی باید که میکنی این مقام توبه است، باید این توبه را این مقام کسب کنی. آخر مقام رضا است. هر کدام به خود تشریحات داره. قطبیت، قطب مدار، قطب ارشاد، مقام صدیقیت، مقام عبدیت، مقام قیومیت، این مقاماتی است که بر سالک و بر اولیای خدا نصیب میشه. و مقام عبدیت توأم با رضا است که بلندترین مقام ولایت است. چی است؟ مقام ولایت است. سبحان الذی اسری بعبده. نبی اکرم صلی الله علیه و سلم خداوند جل شانه به نزدیکترین مقام قرب میرسانه که فکان قاب قوسین او ادنی. با کدام نام یاد میکنه؟ به مقام عبدیت. مقام عبدیت از مقام صدیقیت بالاست. این مقامات حضرت امام صاحب میفرماید که از احوال مقامات مثل باران بهار وارد مدت زمانی میشه سرما باریده میره. چقدر مقامات داره؟ یک دقیقه زیر باران استاد شو کل جان تر میشه. چقدر در فیوزات الهی مستغرق است. و کاری که باید کرد به عنایت الله سبحانه کردند. کاری که باید میکردم به توفیق پروردگار کلش کردم. مقامات کسب کردم. گفتم مقام کسبی است. آرزوی نمانده است. دیگه با مقام آرزو نمانده است که اینی به این مقامم برسم. الا احیای سنتی از سنن مصطفوی. مگر زنده ساختن کدام سنتی از سنت ها که اگر بالفرض و تقدیر فراموش شده باشه اونم پس به یادم بیاد احیای سنت ها. در مکتوب دیگری حضرت امام صاحب میفرمایند که اگر در بهشت مرا بین رویت الله جل و علا شانه و احیای سنت اختیار بتن بگن ال کدامش انتخاب میکنی امونه برات میتین. ما احیای سنت عمل کردن به سنت در بهشت نسبت به رویت پروردگار ترجیح میدیم. این دین است. این متابعت سنت است. این سنیگری است. امی کسی که دعوای متابعت امام بخاری رحمه الله را میکنه و بخاری شریف درس میده غلط این یک روز یک فکر بکنه که با چند صفحه بخاری عمل کرده است، با چند حدیث بخاری شریف عمل کرده است، با چند نکته با امام بخاری صاحب عمل کرده است. در صفحه که امو جریانی که تحدیث میکنه ساعت بدعت در وجودش. اینی رو میگوین متابعه سنت. ما صوفیا سنیستن یا کسایی که متابعت پیروی حدیث میکنن که میگو هیچ چیزی برای من آرزو نمونده است مگر اینی که توفیق به ادای یک سنت. این سنت چقدر ارزش داره که حضرت امام صاحب از مقام قطبیت هم کده ترجمه میده، از مقام صدیقیت هم ترجمه میده، از مقام عبدیت هم ترجمه میده. این ادب حضرت امام صاحب از کی یاد گرفته است؟ این ادب حضرت امام صاحب از حضرت ابوبکر صدیق صاحب یاد گرفته است. ابوبکر صدیق رضی الله عنه را نبی علیه السلام که وقتی فرمود که اخترت من دنیاکم ثلاثه، ما دنیای شما سه چیز انتخاب کردیم: حب عایشه، محبت عایشه،
تعطر خوشبویی و الصلاة فی جوف اللیل، در نصف شب نماز خواندن. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه گفت من همه دنیا سه چیز خوش دارم. یکی را خوش دارم که دخترم نکایت است، از این به افتخار میکنم. دوم هر چه پیسه پیدا کنم کلشو به تو بدم. حضرت ابوبکر تمام زندگی خودم به نبی اسلام داده بود. سوم هر قدر فرصت بیافم به طرف جمالتون نظر. همین لحظات عمر خدا خیر دوست دارم که فرصت بیافم که به طرف جمال مبارکتون نظر برم. خب و احوال مواجب مر ارباب ذوق را مسلم باشد. این احوال مواجب کسایی که ذوقی هستند به وا مبارکشون باشه. فقط من چرا خوش دارم؟ اتباع سنت. می باید که باطن را به نسبت خواجه ها قدس الله تعالی اسرارهم معمور داشته، پس لازم است از وقتی شناختی که متابعت سنت قدر ارزش داره و مبنای این طریقه بر اتباع سنت است، بچه بکو خیر. وقتی خود نقشبندی میگیری جمعی بیعت میکنی، باید چه بکنی؟ این دو کارو بکنی. یک، متابعت سنت بکنی. دوم، نسبت محکم نگاه کنی. میفهمی نسبت نقشبندی چی است؟ ذکر دائم. پیشتر گفتم کسایی که در صحبت میان در اینجا ذکر نمیکنن یا چرا میان خیر؟ اگر بیعت کردین سبق گرفتین با ذکر نمیکنن، نقض بیعت میکنن، خلاف دستور شیخ میکنن، باید تجدید بیعت کنن. چرا ذکر نمیکنن در صحبت؟ در صحبت که ذکر نمیکنن. نسبت نقشبندی خیلی است که رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. خرید و فروش، دکانداری، در بازار رفتن این را از ذکر خدا غافل نکنه. این در خانه ها که ذکر نمیکنه، این چه رقم نقشبندی است؟ اگر بیعت کرده است با ذکر نمیکنه، وا بر جانش که بیعتش نقض شده است. اگر بیعت نکرده است و میایه اینجا سیل میمونه و با ذکر نمیکنه، وا ویلا، افسوس صد افسوس که صحبت برای کسی میسر شد، صحبت اولیای خدا برای از او استفاده نکنه. پس میفرمایه که نسبت فهمیدید نسبت نقشبندی چی است؟ ذکر مداوم، ذکری که انقطاع او نباشه. تجلیات مقطعی از نظر این بزرگواران قابل اعتبار نیست. همیشه ذکر بکو. شعری که از حضرت شیخ مبارک میخوانه از حضرت حاجی مولوی صاحب، در صبح و در بیگاه بگو الله، بگو الله، بگو در خواب و در خواب ذکر میکنی. آدم نقشبندی باید در خواب ذکر بکنه. کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یذکر الله عز و جل علی کل احیانه. بهر حین نسبت نقشبندیه حضور دائم و ذکر دائم است. در سر نماز کسی ذکر نکنه. حضرت شبلی علیه الرحمه را گفتم که کسی که در نماز سهو شود حکمش چی؟ گفت 2 بار سهو شود حکمش چی است؟ گویی باید تجدید ایمان کنه. گفت فقها هم میگن که یک سجده سهو کنه کفایت میکنه. گفت نیو کار فقها را بون. کسی که در نماز هم حضور نداشته باشه خیلی مرتد شده از دیگه. چی رقم در پیرون نماز چه قسم حضور نداشته باشه؟ در نماز هم خدا یادش میره دیگه وقتی خدا یادش میره. اینی کاروبار است، عجایب کاروبار است این تصوف. اینطوری گپا از دیگه. اگر زورتون میرسه خون میذارن هنوزم سر وقت است. اینی میگپا است. صوفی کرام اینی مسیحیت داره. فهمیده شد؟ می باید که باطن را به نسبت خواجه ها قدس الله اسرارهم معمور داشته. باطنتان را کمی گپ. ظاهر را به کلیت، با متابعت سنت ظاهره. ظاهرتان به کلیت در طرز لباس پوشیدن، در طعام خوردن، در راه رفتن، در ملاقات کردن با مردم، در صحبت با مردم. میگم خفا نشید دوستا، اکثر سالکای و فقط انتظار از سنت هم ریش ماندن و لنگی زدن گرفتین. اخلاق محمدی نیست، با مردم معاشرت نیک ندارن. یکی حسن معاشرت است، یکی معاملات. ما حتی در با کفار به حسن معاشرت مامور هستیم که باید حسن معاشرت داشته باشی. چی معنا؟ در بازار میری از دکان از اون دو سودا میخری،
اگر نمیخری نخر، اگر میخری اخلاق حسنه کیش معامله بکن، پیشنهاد قیش توش نگی. وقتی که در مقابل کفار هم ما با حسن معاشرت در میدان زندگی اجتماعی جهاد و مبارزه و جای خود از قشد داول الکفاری با حسن معاشرت عمل شدیم. با برادر مسلمان چطور که همین درد جامعه است. بعضی دوستان بعضی مردم از جامعه در جامعه شکایت میکنه، بعضیش حقیقت داره. میگه اکثر ملاسایبا وقتی که به تقریر میخیزه 5 دقیقه عربی میگه 15 دقیقه پیشانیش درست است، نه کمک پیشانیش باز میشه خود بهش ختم میشه. که کسی به پیشانی بازی کسی گپ نمیزنه. با مردم به پیشانی بازی گپ بزنید. این سنت اخلاق پیغمبر اسلام خیلی اخلاق حسنه بود. پیغمبر علیه السلام مردم دوزده است ولی با خنده جواب داده است. ما یک وقت یکی از فایده‌های سلوک همی است که آدم متوجه می‌سازه. ما یک وقت میگفتم که شاید نفس ما تزکیه باشه، به خاطر چیزی که همین مدح سرمه تاثیر نمیکنه. هر قدر کسی مرا مدح کنه ما خودم خود نشناختم ما چیکار است، من میفهمم چیکار است. مرا فضل خدا مغرور نمی‌سازه مدح. خوشم ندارم، خوب کارم نیست مدح کردن. و هیچ سر ما تاثیر نمیکنه. باز ولی توهین و تحقیر و زم گفتن یک کمی سرم تاثیر میکنه. توهین تو مالا چطوری که پس توهین شد. یک وقت در کتابات مکتوبات شریف خواندم که هر وقتی که از مدح کده در زم لذت بردی با اون وقت بگم که یک نفس یک کمکی سم شده از نه ولا نوز آدم نشده اید. از احتیاط بکو که آدم شد. از احترام کده توهین که شدی لذت ببری نفست که به اون نفس فکرت بگیری. به این خاطر در اخلاق خیلی متوجه باشیم، دل مردم از دین سیاه نکنیم، از سلوک سیاه نکنیم. ظاهر را به کلیت به تمامی در اخلاق در هر چیز در لب زدن، سخن گفتن، معامله کردن به مطابقت سنن ظاهره متحلی و متزین دارند. کار این است، غیر این همه هیچ گپی نمیست، دیگه گپ فایده نداره. نماز پنجگانه را در وقت اول ادا نمایند الا عشای زمستان که تا ثلث شب تأخیر در آن مستحب است. در این امر فقیر به اختیار است. این بنابر کشف صادق برای ما اول وقت افضلیت داره. ما همین روش ما نماز حضرت امام صاحب چند کار به خاطر مشرب خود میکرد. یکی کوشش میکرد که امامت بکنه مقتدی کسی نشه. یکی همین نماز هم در اول وقت میخواند. نمیخواهد که سر موی تأخیر در ادای صلات گنجایش باشد و عجز بشریت مستثنا است. اگر عاجز بود دیگه مستثنا با گناهکار نمیشه.